اما بریم سراغ مصاحبه بسیار بسیار زیبای کاملا زبونم لال، مصاحبه زیبای ملانیا ترامپ در برنامه د5 که بسیار بسیار جذاب بود. ببینید چقدر زیبا و چقدر محترم و چقدر دوست داشتنی صحبت میکنه ملانیا ترامپ در برنامه د5. Melania Trump offering a rare glimpse as first lady and much more. خب خانم ملانیا ترامپ اومده و یه مقدار از اون تجربیات و اتفاقاتشو در یک کتابی خلاصه کرده که بسیار بسیار زیباست. It's all in her brand new self-titled memoir. این در کتاب جدیدشه که اسم خودش هم روش گذاشته با نام ملانیا و خاطراتش نوشته. Called Melania, which you can get a copy of at melaniatrump.com. این کتاب اسمش ملانیاست که میتونید برید از melaniatrump.com کتابو بخرید. And Melania Trump joins us now to talk about it. و ملانیا ترامپ الان با ما ملحق شده که در مورد این کتاب صحبت کنه. I read this entire thing cover to cover last night. من کل این کتابو از جلدش تا جلد بعدیش، یعنی از اول تا آخر خوندم دیشب. And you tell the people about riding in the limousine with Michelle Obama on inauguration. و شما در داخل این کتاب توضیح دادی که روز سوگند، روز تحلیف در لیموزین در کنار میشل اوباما به اون سمت رفتید. You talk about some of your battles with the press. در مورد بعضی از مبارزاتتون و درگیریاتون با رسانه‌ها اشاره کردید. What was something you put in this book that you've been wanting to get off your chest for all of these years that people really need to say? چه موردی داخل این کتاب هست که واقعا سالیان سال روی سینه‌تون مونده بوده، سنگینی می‌کرده و می‌خواستید که حتما اون رو با مردم به اشتراک بگذارید؟ Well, everything. خب همه چی. Everything. همه چی. I think it's a lot of information out there about me. من فکر می‌کنم که اطلاعات غلط زیادی در مورد من وجود داره. So that's why I said I think it's the time that people hear from me. و فکر کردم که الان واقعا زمانش که مردم در مورد خودم از خودم بشنون. And my story, my perspective and the truth. داستانمو بدونن، دیدگاهمو بدونن و با حقیقت آشنا بشن. We're about the truth on this show. Judge Janine, ما اینجا کلا طرفدار حقیقتیم. اینجا جاج جنین میخوای سوال بپرسی؟ you have a question. You've been very excited about this interview today. میدونم که خیلی هیجان زده از این مصاحبه امروز. I have so many questions, but I'll start with one that is clearly serious. من سوال زیاد دارم ولی میخوام در مورد یکیش بپرسم که به نظر من کاملا جدیه. The former president has survived 2 assassination attempts. رئیس جمهور سابق ما از 2 اقدام به ترور جون سالم در برده. And Kamala's camp has just issued yesterday that they're going to go more negative. و حالا کمپین کاملا هریس دیروز بیانیه داد که گفت تازه قضیه رو قرار منفی‌تر هم بکنن، یعنی بدتر هم صحبت کنن در مورد ترامپ. Harris team continues with the negative rhetoric. با الفاظ منفی دارن صحبت میکنن و قرار ادامه بدن کمپین کاملا هریس و والتز و تازه فیتیلش هم میخوره زیادتر کنن. You know, whether it's Hitler or you know he's tearing down democracy. میدونی حالا لفظهایی مثل این که آقا طرف مثل هیتلر میمونه یا قراره دموکراسی رو نابود بکنه. Are you worried about your husband's safety in the next 29 days? آیا نگران سلامت بودن و نگران سالم بودن همسرتون در 29 روز آینده هستید؟ Of course I do. Yes, I do. معلومه که نگرانم 100%. I think you know when they call him he's a threat to democracy. من فکر می‌کنم وقتی اینجوری میگن که طرف یه تهدید برای دموکراسی. Let's ask ourselves who is really threat to democracy. بیان از خودمون واقعا بپرسیم که تهدید واقعی برای دموکراسی کیه؟ They are ongoing with the lawfare against the former president. اونا کاملا با شرکت‌های حقوقی و تمام به حال شکایت‌ها و غیره افتادن دنبال پرزیدنت ترامپ. As well as you know trying to get him off the voting ballots. حتی سعیشون رو کردن تا اسم ترامپ از روی برگه‌های رای خط بزنن، حذفش کنن. And trying to you know silence him. سعی کردن صداشو خاموش کنن. So yes, of course, I was always afraid what can happen. و دقیقاً من همیشه نگران بودم که چه اتفاقی ممکنه بیفته. And
that they continuing with that kind of language is just it's a toxic. و اینجوری که دارن با همون گویش دوباره ادامه میدن نشون میده که چقدر سمیه، چقدر فضای مسمومیه. Atmosphere. Jessica Tarlov, Harold Ford Jr., do you have a question for the former First Lady? خب از هارولد جونیور میگه هارولد جونیور آیا سوالی از همسر رئیس جمهور سابق داری؟ I do. First of all, great to see you and we're so glad that you're here. اول از همه که خیلی خوشحالم اینجا میبینمت، خوشحالم از اینکه از نزدیک میبینمت. When you think about some of the positive things that you experienced in the White House, وقتی در مورد اتفاقات مثبتی که در کاخ سفید بودی فکر when you میکنی، and President Trump were there, what وقتی که تو با پرزیدنت ترامپ اونجا بودید، were some of the things that made you most joyful about policy and the things that he did? آیا چیزی هستش که در مورد سیاست گذاریش خیلی بیشتر باش حال کنی، خیلی بیشتر وقتی بهش فکر میکنی بهت لذت بده در بین بقیه؟ Well, he did a lot, and خب اون واقعا خیلی کار زیادی انجام داد. he took care of the military, اون به ارتش واقعا رسید. and I really loved visiting them. و خیلی من دوست داشتم موقعی که میرفتم اینا رو میدیدم، دیدار داشتم باشون. Actually, all around the world, even بتونم بگم تقریبا همه جای دنیا اونا رو دیدم، ارتشی‌ها رو. when I went to in Iraq for Christmas. مثلا وقتی رفتم عراق برای کریسمس، یادم اون موقع رسانه منستری مدیا گفتن که سربازایمون تو عراق و فلانن، رئیس جمهور حالشون رو نمیپرسه، در صورتی که رئیس جمهور همون لحظه در عراق بود. رئیس جمهور آمریکا در عراق بود. شما بایدن رو تا حالا نمیدونم در عراق دیدید یا نه، قبلش اوباما هم جرئت نداشت بره، ولی ترامپ در عراق بود اون موقع. When I went to Walter Reed and visiting the soldiers. وقتی به والتر رید رفتم و اونجا داشتم سربازا رو ملاقات می‌کردم، سربازای زخمی. soldiers, and also when I visited the aircraft on the middle of the ocean. و حتی اون زمانی که هواپیمامون رو رفتم دیدم در وسط اقیانوس. So very exciting, and همش بسیار هیجان انگیز بود. all the people that I met over 4 years. و تمام مردمی که در این 4 ساله ملاقات کردم really special, and they always, they stay with you. اونا آدمای بسیار بسیار ویژه‌ای بودن و میدونید اینا همیشه در درون تو هست و باقی میمونن با تو. Sometimes you still remember them. بعضی موقع همچنان اونا رو به یاد میاری. So it's always something that I'm looking forward to it. خب این یه چیز ویژه‌ایه که من همیشه منتظر اتفاق افتادن دوباره شم. When Dana went to Iraq, she had a black eye. وقتی دینا رفتش عراق با یه چش کبود برگشت. Very glad that didn't happen to you. خیلی خوشحالم که برای شما این اتفاق نیفتاد. دینا میگه آره من تنها کسی هم که در بین همه این اتفاقاتی که همه کسی که رفتن اومدن این اتفاق براش افتاد. That's true, but I recovered. آره این درسته، ولی خب خوشبختانه حالا خوب شد بعدم. In the book you do talk about the power of the office of the first lady to do good. در این کتاب که شما نوشتید صحبت میکنید در مورد قدرت بانوی اول برای انجام دادن کارهای مثبت و خوب. And I think from afar what I witnessed was. و فکر میکنم حالا با توجه به اینکه من از دور نظاره‌گر بودم ولی شاهد یه سری از اتفاقات بودم. That you seemed very joyful when you were certainly around the military but also when you were around children. میدیدم که خیلی خوشحالی حالا هم وقتی کنار ارتش هستی هم موقعی که در کنار کودکان هستی. And I remember early on you went and you read to children. یادمه که اون اوایل میرفتی برای کودکان سعی می‌کردی کتاب بخونی. And it was a special moment. And و یه لحظات بسیار خاصی I'm بود. wondering if former President Trump wins again. و سوالم که اگر رئیس جمهور سابق دوباره پیروز بشه و بشه رئیس I know that جمهور. foster care is an issue that you care about and it's a system. من میدونم که این سیستم نوانخانه ها و یتیم خانه ها یکی از مشکلاتی هستش که خودت هم نگرانی در موردش. That is broken. سیستمی که واقعا از کار افتاده است. And there's a lot of organizations that help like Selfless Love out of Florida. البته هستن خیلی از سازمان‌ها که دارن کمک میکنن مثل حالا Selfless Love یا در فلوریدا یا در تگزاس. They're amazing. But a push from اونا جای فوق‌العاده‌ای هستن ولی فکر می‌کنم که یه حرکت و یا یه فشار از طرف کاخ سفید بتونه خیلی کمک White House کنه. could really help. Is there an issue like that or anything else that you kind of wish that you had another chance to work on?
آیا مسئله مثل اون یا مسئله دیگه‌ای هستش که فکر کنی که کاش که رو اون هم کار می‌کردی اگه شانس دیگه داشته باشی بخوای رو اون هم کار کنی؟ Well, I will bring my experiences back. خب من تمام تجربیاتمو دارم با خودم برمیگردونم. What I learned in the 4 years. همه چیزایی که در این 4 سال متوجه شدم. And as well, I will continue my be best in it. و بازم بگم تمام تلاشم اینه که بیشترین و بهترین قدرت خودم رو به کار بگیرم برای کودکان، برای زنان. For children, for women, and also I will continue with fostering the future. و همچنان ادامه میدم به اینکه بتونم کمک بکنم برای آینده، برای کمک به کسایی که منظورش همون کسایی که پدر مادرشون از دست دادن، یتیمان. Initiative that I established after I left the White House. با اون جاها و سازمانهایی که خودم تأسیس کردم بعد از اینکه از کاخ سفید رفتم در سال 2021. 2021 and I have 2 platforms. 2 تا پلتفرم مختلف دارم که یکیش melaniatrump.com داره میگه. melaniatrump.com and usmemorabilia.com. on usmemorabilia.com that support scholarships for fostering children and که این کارش دادن بورس و حق کمک هزینه تحصیلی برای بچه‌هایی هستش که اینا یتیم هستن، حالا یا به فرزندی قبول شدن یا هنوز در یتیم خانه هستن. fostering community. همچنین کمک میکنه به اون جامعه این افراد، اون افرادی که خانواده ندارند، قبلا در یه همچین جایی زندگی کردن. I have many students now in, so I will continue with. تعداد بسیار زیادی دانشجو الان دارم که تو اینجا هستن، یعنی که به زبان ساده تر بگم تعداد زیادی از این یتیما رو داره هزینه تحصیلش رو ملانیا میده. یه 2 تا پلتفرم دارن، آدما میرن اونجا خودشون معرفی میکنن، طرف که آقا پدر مادر ندارم، در فلان یتیم خونه بزرگ شدم، الان میخوام درس بخونم، پول ندارم. خب برای تحصیلات ارزون نیست در آمریکا، باید پولش پرداخت بشه دیگه. هزینه‌شو اینا میدن اینور. میگم الان یه عالمه دانشجو دارم. یه دونه از اینا رو شما ببینید اصلا به دروغ مثلا جو بایدن، جیل بایدن بانوی اول آمریکاست دیگه. الان جیل بایدن بیاد بگه کجا کمک کرده، همینجوری که برای شو نمایش عین دلقکا برن توی مهد کودک یه کتاب بگیرن دستشون پشت رو شروع کنن یه سری اراجیف گفتن، بعد میخوان از توی مثلا محبوبیت هم بکشن بیرون. We need to give back to those children and support them. So ما باید به این بچه‌ها برسیم و ازشون حمایت بکنیم. once they have education, they could have a great job. وقتی که اونا تحصیلاتشون رو انجام بدن، بتونن شغل خیلی خوب پیدا بکنن. And after that, they could give back to communities. بعدش اونا میتونن همین کمک‌هایی که گرفتن، همین ساپورتی که داشتن رو به جامعه برگردونن. این یه دیدگاه بسیار بسیار خوبه که میگه ما کمکشون کنیم که اونا هم در آینده بقیه کمک کنن. Greg Gutfeld. Oh, it's. نوبت گاتفلد شد. میگه خب گاتفلد تو بگو. I love the cover. من عاشق جلد شدم. Because it's black. It's عدم خاطر که سیاهه. black. Like you, I was a model. میگه آره سیاه. بعد میگه مثل تو منم یه مدل بودم قبلا. خب گاتفلد خیلی قدش کوتاهه، صورت خیلی خوشگلی هم نداره. میگه مثل تو قبلا مدل بودم. Do you ever همه شروع کنن خندیدن و مسخره کردنش. Yeah, some magazines you probably never heard of, but حالا یه مجله بوده که احتمالاً تا اسمش نشنیدین. they're out of business now. خب الان دیگه بیکار شدن، تغییر شغل دادن. مجله رو میگه. Do you ever stop and think about your life and تا حالا شده یه جا بشینی فکر کنی نسبت به زندگیت و به این مسئله فکر کنی که چی شد که به اینجا wonder رسیدی؟ how did you get here? Like you came to the United States in 96. You خب ببین سال 1996 پاتو گذاشتی برای بار اول تو آمریکا. arrived at JFK. فرودگاه JFK اونجا پیاده شدی، اگه اشتباه نکنم باید تو کالیفرنیا لس آنجلس باشه. And then you end up in the White House. بعد یهو تو کاخ سفید مسیرت میفته. And obviously you didn't expect it, but you ever میاد بگی که فکرشو میکردم که قاعدتا همین چیزی رو توقع نداشت، فکر نمی‌کردم همین اتفاقی بیفته. like does it ever kind of dawn have these moments where how did I get here? آیا ولی یه همچین حالتی داشتی به خود بگی آقا چی شد یا من کارم کشید به کاخ سفید، چی شد یا من تو کاخ سفیدم الان؟ Yeah, it's incredible journey. آره واقعا سفر فوق‌العاده‌ای بوده. Yeah, incredible story.
داستانش هم داستان فوق‌العاده‌ایه where I came from, small town in Slovenia, که من از یه شهر کوچیک تو اسلوانی اومدم، and then went to Milan, Paris, New York, بعد رفتم میلان، پاریس، نیویورک and you never know what can و میدونی واقعا هیچ کسی نمیتونه بفهمه که چه اتفاقی قرار در زندگی براش بیفته. درسته؟ happen in life, right? We don't know the future. We don't هیچ کدوم از ما آینده رو know what نمیدونیم، will happen next year. حتی نمیدونیم سال دیگه قراره چه اتفاقی بیفته. So, here we are. خب میدونی الان دیگه وضعیت اینجوری دیگه، الان Would you اینجایی. have married Donald Trump if you had a crystal ball that said he would be president? آیا با پرزیدنت ترامپ ازدواج میکردی اگر یه دونه از این گویای شیشه‌ای داشتی که آینده رو توش میدیدی و میفهمیدی که قرار بشه رئیس جمهور؟ That's a interesting question. نمیخواد جواب بدم. یا سوال بسیار جالب بود پرسیدی. By the way, does he ever sleep? یه سوال دارم راستی، اصلا پرزیدنت ترامپ میخوابه؟ He doesn't sleep much. He does, of course. Does he wear اون خیلی نمیخوابه ولی معلومه میخوابه. pajamas? No. بیرجامه هم میپوشه. سوال رو نگاه گاتفل دنبال سوژه است، میگه بیرجامه هم میپوشه، پیژامه هم میپوشه، میگه نه. No. What does he wear when he sleeps? Milan? چی میپوشه وقتی میخوابه ملانیا؟ Well, one of the things اشاره میکنه که میگه دهنم بسته است، حرف نمیزنم. one of the things she does get into in the book, Greg, since I've read it and you haven't, obviously. یکی از حالا میخواد هم تیکه میندازه، میگه آقا یکی از بحثایی که تو کتاب اومده که من خوندم و معلومه تو نخوندی، یعنی بابا برو از کتاب سوال بپرس دیگه. بیرجامه نمیپوشه چی میپوشه؟ چه سوالیه داره از زن رئیس جمهور سابق آمریکا میپرسی؟ The first date Yes. and how he courted you, and that courtship was very special. These are یکی از بحثا اینه که چجوری توی کشتیه که بودید تو یه گوشه گیر آوردش و کشتی که توی کشتی تفریحی بودن که ترامپ خوشش میاد از ملانیا و غیره. just many of the things you reveal in the book. One of این فقط یکی از اون مواردی هستش که تو این کتاب گفتی. قبل از این کتاب در مورد نحوه آشناییشون و غیره صحبتی نکرده بود ملانیا در جایی. those moments when Greg alluded to it, where am I? How am I here? You were in the یکی از اون لحظه ها و صحنه‌هایی هستش که در موردش اشاره کرد که خود میگه آقا چه خبره اینجا، من کیم، اینجا کجاست و غیره. situation room during the Al-Baghdadi یکی از اون جا قطعا اون موقعی که تو در اتاق بحران بودی و اون لحظه‌ای بوده که می‌خواستن به البغدادی حمله کنن، رهبر داعش. raid. That must have been pretty intense. قاعدتا باید خیلی اون لحظه پرتنشی بوده باشه. It was amazing to experience that آره واقعا خیلی خیره کننده بود، مثلا خیلی جالب بودش تجربه کردن یه همچین حرکت اکشنی. kind of action, really, and soldiers, they were so brave and interesting. I didn't put in the book actually. خیلی سربازا شجاع بودن و جالب، حالا من اینو تو کتاب هم نیاوردم. But it's after that, in few months, I met those pilots. چند هفته بعدش من اون خلبانا رو ملاقات کردم در کارولینای North شمالی. Carolina, that they flew over, so they کسی که پرواز کرده بودن اونجا برای کشتن البغدادی. explained to me what they need to do, how اونا من توضیح دادن کامل که چی کار لازم بوده انجام بدن و چجوری خودشون آماده they کرده need to بودن prepare. They cannot tell anybody. که اونا نباید در مورد این مسئله با هیچ کسی صحبت میکردن و نمیتونستن در موردش حرف بزنن، شاید الان نتونن. They go and they're called to duty, and right away they go on the flight, and they tell them where they need to go. که اینا تمریناشون انجام میدادن، موقعی که رفتن سر کار بهشون گفتن باید سوار هواپیماشن برن کجا، برن اونجا بزنن البغدادی رو So بیان. very interesting story, yes. خب داستان بسیار جالبی But بود. I was there, and my husband, he called me and he من اونجا بودم، همسرم با من تماس گرفت و گفتش said که like he wants that I see it, and it که از من میخواد که بیام اونجا شاهد باشم و این اتفاقو was ببینم incredible what they did. و واقعا خارق العاده بود کاری که اون انجام Did you دادن. get to meet the dog too? I did. did? Yes. حالا من اینجا واقعا نمیفهمم در مورد کدوم سگ دارن صحبت میکنم. میگن که اون سگر هم دیدید کنان، فکر کنم یکی از این سگای احتمالاً خاص بوده که رفته جای اون رو پیدا کرده موقع حمله. You were there too. میگه آره بعد به جاج جنین میگه که قاضی جنین میگه تو هم اونجا بودی. You met Conan too. Yes. It's on the back of one of my books.
میگه آره پشت یکی از کتابای منم هستم. And you were so brave. You went right there And to I him, pulled and up. she was start, you know. آره تو خیلی شجاع بودی، تو رفتی پیشش و غیره. It's amazing. You were so brave with him. Yeah, I think آره تو خیلی شجاع بودی the dog باهاش. was scared of Janine. Yeah. آره من فکر می‌کنم سگ از خازی ترسیده بوده. Actually, it was Laura and I. We kept calling the president and said, please, can you bring Conan in? خب من و لارا بودیم، لارا ترامپ داره میگه که زنگ زدیم به رئیس جمهور، رئیس جمهور گفتش که اگه میشه بیارینش اینجا. But yeah, it was fun. Can آره واقعا خیلی خوب بود. بعد میگه میتونم سوال دیگه بپرسم؟ I ask اوکیه؟ another question? Or okay. There are a lot of women who are on the fence. خیلی از زنها هستن که الان در لب مرز قرار دارن. این مرز یا این فنس یا این حصاری که داره میگه که یه طرفش رای دادن به کامالا هریس و یه طرفش رای دادن به ترامپ. Not a lot, a few. خیلی نیست تعدادشون، یه تعداد کمی هستن. What would you say to them regarding why Donald Trump should be president? چی داری بهشون بگی در رابطه با اینکه چرا باید رئیس جمهور بعدی حتما ترامپ باشه؟ Well, we could see in the 4 years that he was there. ما میتونیم ببینیم واقعا چه اتفاقی افتاد در 4 سالی که ترامپ رئیس جمهور بود. Country was in great shape. کشور در وضعیت بسیار خوبی بود. Country was safe. Country was prosperous. کشور امن بود، کشور در رفاه بود. And he will bring that back. و ترامپ دوباره میتونه این رفاه و این امنیت رو برگردونه. When you are hopefully first lady again. Yes. حالا وقتی که تو ایشالله بانوی اول آمریکا بشی دوباره. Will you continue with the Be Best initiative? I know that was آیا ادامه میدی فعالیت خودت رو با Be Best initiative و near and dear to your heart in those 4 years. حالا اون Be Best initiative یعنی که بهترین نیت ها و بهترین فکرهای مثبت رو داشته باشی. میگه این چیزی که تو 4 سال واقعا در قلبت بوده. I will do that, and also, you know, we need to see what will happen in few months. And قطعا این کارو میکنم ولی باید ببینیم که در چند ماه آینده هم چه اتفاقاتی میفته what next year will bring, and و اینکه سال آینده چه چیزی رو دوباره رقم میزنه. new issues will come. احتمال داره که مشکلات جدیدی به وجود Right? So بیاد. you need to tackle those issues, and you need to. Well, and پس باید با اون مشکلات هم مقابله کنی. And Yes. one of them is that what we have seen, there's an increase in crime against women. بله و یکی از اونها که داریم میبینیم جرایم زیادی بر علیه زنها داره، جرایم بر علیه زنان داره خیلی رشد پیدا میکنه، داره خیلی زیاد میشه. منظورش از زد و خورد و قتل گرفته تا تجاوز و غیره. And that's been happening in all of the stories that we talk about when you have an illegal migrant crime. که حالا داریم در همه جا میبینیم. بعضیش برمیگرده به اون جنایتایی که ماجرا غیرقانونی داره انجام میدن. It's not just women, but there is a particular attack against women that's happening. همه اینا بر علیه زنان نیست ولی یه بخش مشخص و زیادیش هستش که بر علیه زنان داره انجام And I'm میشه. not necessarily asking, that just came to me. I didn't plan on من حالا برنامه‌ریزی نکردم این سوالو بپرسم، الان این سوال اومد تو ذهنم. asking you about that, but it does seem to me like you don't know what the issues are going to be. North Carolina. من احساسم اینه که شما نمیدونید که مشکلات بعدی چی میتونه باشه. نورث کارلینا باید دوباره بازسازی China بشه. has to be rebuilt. Tennessee has to be rebuilt. تنسی باید دوباره بازسازی بشه. There's so many things that Now are need to be Florida done. is coming, right? بعد خود ملانیا میگه که الان فلوریدا الان طوفانا داره فلوریدا میاد. The big hurricane in Yes. Yeah. Florida. یه طوفان خیلی شدید، یه گردباد خیلی شدید داره در فلوریدا میاد. I'm glad that many people they move, leaving. they're leaving. They من خیلی خوشحالم که خیلی از مردم دارن از اونجا خارج میشن. خیلی از مردم تخلیه کردن اونجا رو. move away so they will be safe. دارن سعی میکنن از فلوریدا برن که جاشون امن باشه. تصاویرم که اتوبانا قلقله Quick light بود. question. How's Barron doing at NYU? یه سوال سریع بپرسم ازت. اوضاع برن در NYU یعنی دانشگاه نیویورک He's چطوره؟ doing great. He خیلی خوب داره جلو میره. loves his classes and his professor. خیلی دوست داره هم کلاسایی که داره میره هم اساتیدش He's رو. doing well. He's thriving and he's اوضاعش خیلی خوبه، داره سعی میکنه رشد کنه و داره enjoying لذت to be in New میبره. York City again. لذت میبره که دوباره در نیویورکه. Melania, is there something you would want people to know about your husband that they probably don't know? That
چیزی هست که بخوام مردم در مورد شوهرت بدونن که احتمالاً تو الان نمیدونستن؟ They should know something that they would be, oh, that's pretty good. چیزی که مثلا وقتی بدونن میگه ها بابا ای ولی خیلی خوبه. Well, I have some stories, and Jesse, you read it in the خب من یه سری داستانه مختلف دارم که جسی خوندی تو کتاب. book. So they're kind of, cute, nice stories. داستان خیلی جالب و خیلی باحالی هن. He's very warm. He's fun. اون خیلی خونگرمه، خیلی آدم فانی، آدم با He has a نمکیه، great personality. شخصیت فوق‌العاده بزرگی داره And all he wants, he's very passionate about this country. و همه اون چیزی که میخواد اینه که برای این کشور بسیار بسیار اشتیاق All he داره. wants to make this country safe. تنها چیزی که میخواد این که این کشور رو دوباره امن کنه So everybody has jobs and enjoying family که هر کسی یه شغلی داشته باشه و از وقت خودش در کنار خانواده‌اش لذت ببره life. And, he's treating everybody equal. و با همه افراد هم سعی میکنه که برابر رفتار He بکنه. doesn't, man or woman. He واقعا فرق براش نداره مردن یا could be زنن. tough on a woman. میتونه با یه مرد خیلی سفت و سخت برخورد کنه، میتونه با یه زن خیلی سفت و سخت برخورد He کنه. could be tough on a man. We experienced that. ما اینو هممون تجربه کردیم. میگن آره. We've seen that very Does he make you closely. laugh? Yeah. Yes, واسه لبخند رو لب تو میبره، میگه آره he does, همیشه. of course. Yes. Yes. Yeah. That's the key. He is. میگه این واقعا نکته مهمیه، میگه آره این آدم شوخیه. He is. All right. Well, Thank thank you. you very much, Melania, and congratulations. Good luck. خب دوباره ازش تشکر میکنن و تبریک میگم بازم به خاطر این کتابی که نوشته که حالا امیدوارم دستمون برسه بخونیم ببینیم چی به چیه. اما تفاوت خودتون ملاحظه کردید دیگه. حالا ادعایی نداره، همسر رئیس جمهور سابق آمریکاست، ولی تو همین چند دقیقه که نشست 4 تا شوخی کرد، 4 تا حرف قشنگ زد. مقایسه کنید با کامالا هریس که واقعا چجوریه سالاد کلماتو کنار هم میچینه، خوشم نمیفهم. همین اتفاقات باعث شده که وضعیت انتخابات وضعیت جالب بشه. تقریبا اگه تقلب نشه میشه حد زد که کی قراره در دفتر بیضی باشه. امیدوارم که واقعا تقلب نشه و حق به حقدار برسه. اما